سلام خدمت شما اساتید گرامی، دوستان خوبم. علی هستم. برای تحلیل امروزم جفت ارزی یورو سی اچ اف رو در تایم 4 ساعته در نظر دارم. امروز جمعه 26/7/2019 هستش. همونطور که میبینید بازار در یک روند نزولی قرار دارد. از 9/5/2019 ریزش شروع کرده تا 25/7 تا دیروز چیزی در حدود 460 پیپ بازار ریخته. بعدش دیروز با یک کندل مثبت پرقدرت رفته بالا و موونگ 50 رو هم شکسته. البته من نتونستم روی این پلتفرم دو تا موونگ دیگر رو، یعنی موونگ 100 و 20 رو اضافه کنم. نمیدونم چرا اجازه نداد به من. و من جاهای خطوط حمایت و مقاومت رو اینجا با خطی سفید مشخص کردم. خدمت عرض کنم بازار فعلا موونگ 50 هم شکسته و رفته اینجا گیر کرده. برای اینکه بتونم از موونگ هام استفاده کنم، موونگ ها رو ببینم، میام روی پلتفرم آی جی و اینجا میبینم موونگ ها رو کجا قرار دارد. تایم 4 ساعته یورو سی اچ اف. بله، بازار میبینیم که 20 و 50 رو شکسته و اینجا پیوت هفتگی ما هستش که فعلا گیر کرده بازار. از مکدی استفاده میکنم. میبینم که بله، بازار از اینجا برگشته. این خطچین قرمزی که میبینیم رو به بالا هستش، یک سیگنالی این که بازار میره بالا برای ما میده. همچنان در RSI این کفار اگه در نظر بگیریم اینجا با هم مساویان و از اینجا برگشته و فعلا بالای خطی 50 قرار دارد. تایم بالاتر در نظر میگیرم، تایم روزانه هم این کفا زیره هم قرار دارد، ولی در مکدی مساوی هستن و این یک واگرایی به ما میده. اینجا هم همچنان یک واگرایی داده و از اینجا برگشته رفته آرسای به بالا. تایم یک ساعته رو در نظر میگیرم. اینجا هم میبینیم که قیمت آمده پایین ولی از اینجا برگشته رفته بالا. RSI هم همچنان و فعلا RSI رو خطی هفتاتش اینجا رو به بالا هستش. من از مکدی و RSI در تایم 4 ساعته بیشتر سیگنال این که این بازار بره بالا رو میگیرم. خدمت رو نرد کنم و میام از پیویت لاین هامون استفاده میکنم، ببینم که پیویتمون چرا چی میگه با ما. اینجا که فعلا بازار گیر کرده پیویت هفتگی رو داریم و اگر بازار اینو بتونه بشکنه، که حالا تا 4-5 تا کندل زده این تا حالا نتونسته بشکنه و اینجا بازی بازی میکنه، و اگر بازار اینو بشکنه مقاومت بعدی رو جلویش این آریه که هفتگی و همچنان این خطی مقاومتی سفید دارد. فیبوناچی بیندازم، میبینم که عدد 38 فیبوناچی هم همینجاست، یک ناحیه مقاومتی دیگه جلوی بازار هستش. اخبار رو چک کنم برای این جفت ارز، ببینم که امروز چیز خاصی داره یا نه. امروز میبینیم جمعه 26 جولای 2019، برای یورو و سی اچ اف چیز خاصی نداره چون آخر هفته هستش. میخوام اخبار دوشنبه هفته آینده رو هم ببینم که چی است و چیزی داره یا نه. دوشنبه 29 جولای 2019 میبینم که اخبار مهمی چیزی درباره یورو و سی اچ اف نداره. برمیگردم رو تحلیل خودمون و این فیبو رو من پاک کنم. اگر این بازار از اینجا رفت بالا، این ناحیه مقاومتی را هم شکست، من از اینجا یک پوزیشن فروش میگیرم. برای این کار
من اگر پوزیشن فروش بگیرم، من فکر میکنم که بازار جا دارد 80 پیپو حرکت کنه و بره بالا. 80 پیپو به عنوان تک پروفیت در نظر میگیرم و باید چند پیپو من استاپ لاس بذارم. همطور که میبینین یک بار اینجا یک شادوی اومده، یک بار یک شادوی دیگه اینجا بوده و من میخوام که زیر این دو تا شادو استاپ لاس بذارم. زیر این دو تا شادو اگر در نظر بگیرم قیمت میشه یعنی 22 پیپ. من 25 پیپ رو میخوام استاپ لاس بذارم. از ماشین حساب اگر استفاده کنم 80 تقسیم بر 25 کنم 3.2 ریسک بر ریوارد من رعایت کردم، یعنی 3 برابر این بازار میتونه به ما سود بده اگر بره بالا. خدمتتون عرض کنم من فعلا صبر میکنم و ببینم که این چیکار میکنه. و یک سناریوی دیگه هم به نظر من وجود داره، اگر از اینجا نرفت بالا و آمد پایین، باز دوباره ما میتونیم از پایین آمدن این بازار هم یک سودی بگیریم. ببینید اسیگ مانتلی رو اینجا جلوش داره و بعدش مقاومت دیگر اینجا اسیک هفتگی و همین کف هستش. اگر این بازار اگر بتونه مثلا اگر آمد پایین و این اسیک مانتلی رو شکست، تا این کف را اگر در نظر بگیریم دوباره 80 پیپ این سود میده. من فکر میکنم این جزء اون جاها یا پوزیشن هایی است یا موقعیت هایی که باید در واچ لیست مون قرار بدیم و ببینیم که چیکار میکنه. خب چون من فکر میکنم بازار سعودی میشه و از اینجا اگر رفت بالا منم میخوام پوزیشن خرید باز کنم، با چیکار کنم، با چه حجمی و وارد بازار بشم و سرمایه هم چقدر و اینا. من 1000 یورو مثلا سرمایه دارم اینجا و 1000ش 1% میشه 10 یورو. 10 یورو رو من ریسک میکنم، استاپ لاس گذاشتم 25 پیپ، اینو تقسیم بر 25 میکنم، این میشه 0.4. چون حساب من CFD هستش، اینو من دوباره تقسیم بر 1% از سرمایه‌ام که 10 هستش میکنم، این میشه 0.04. من اینجا حجم 0.04 رو وارد میکنم. بعدش خدمتتون عرض کنم استاپ لاسمو میذارم. استاپ لاسمو رو امین خط قرمز اینجا رو من در نظر گرفتم، 1.1052، 1.10، من 50 در نظر میگیرم. بعدش تک پروفیتمو این خط قرمز اینجا در نظر میگیرم، 1.11، اینم 50 در نظر میگیرم. بعدش این دکمه بایو فشار میدم و البته من در محاسبه CFD مشکلات هنوز دارم و امیدوارم که راهنماییم کنین اگر درست محاسبه کرده باشم و امیدوارم که اساتید عزیز همچنان شما دوستان خوبم نکات ضعف منو یادآوری کنین و بیشتر از این مزاحمتون نمیشم. روزتان خوش و خدا نگهدار.